Hello everybody, hope you're doing great. It's Mira. Welcome to your English channel. سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. امروز هم برگشتیم با یه تخته هیجان انگیز دیگه که چیا رو نگیم به جاش چیا رو بگیم. اما اگه قبل از همه شما دکمه قرمز سابسکرایب و زنگوله بغلش رو فشار بدید، شما قبل از همه کسی هستید که ویدیوهای منو میبینید، لذت میبرید و کلی مطالب آموزشی جدید ازش یاد میگیرید. پس بریم که با هم شروع بکنیم. میخواید به طرف مقابل اصولا بچه ها توی حالت کالیکال انگلیش یا conversationally با هم میگن که send me. خب send me the report. send me the report. گزارش رو به هم بفرست. خب اصولا این اشکالی نداره. خب send me the report. ولی میخواید احترام رو بذاری، میگی could you send me the report? Could you send me the report? میتونی، میشه، لطف کنی. البته لطف میکنی باید بگیم do me a favor. مثلا میگیم would you یا will you do me a favor. برای آینده است از will استفاده میکنی. Will you do me a favor. این do me a favor که حالت اینجوری داره. Will you do me a favor to send me the report? Will you do me a favor to send me the report? میشه یه لطفی به هم بکنی که گزارشو به هم بفرستی؟ حالا بریم سراغ بعدی. Leave me alone. Leave me alone. ولم کن، تنهام بذار. که حالت یه جوره میخواد احترام بذاره و یا همه جا از این مدل استفاده نکنیم. باید بگیم Could you give me a minute? Could you give me a minute? بهم یه دقیقه وقت میدی؟ Could you give me a minute? خب بچه ها give یعنی دادن. خب بریم سراغ بعدی. Tell me when you're available. Tell me بهم بگو when you are available. Available یعنی در دسترس، یعنی قابل دسترسی بودن یه چیزی. حالا میتونه یه کسی باشه یا یه چیزی باشه. Tell me when you are available. به هم بگو موقعی که در دسترسی، یعنی میتونم پیدات کنم. به جای tell me let me know. خیلی سریع بخوام بگیم باید بگیم که let me know. Let me know. تش افتاد. Let me know. Let me know when you are available. Let me know یعنی منو در جریان بذار. Let me know. من در جریان بذار وقتی که تو در دسترسی. خب you're wrong. خیلی بی‌ادبانه است که مثلا شما با هر کسی که صحبت بکنی بگی که تو اشتباه میکنی. خب you're wrong. اشتباه میکنی. به جاش بگی که I think you might be mistaken. I think فکر میکنم. I think you might be. might یعنی ممکنه. ممکنه که اشتباه بکنی. I think you might be mistaken. خب That's not a bad idea. That's not a bad idea. سریع بخوام بگیم That's not a bad idea. That's not a bad idea. ایده بدی نیست. خیلی بد نیست. طرز فکر بدی نیست. به جاش بگیم که I'm not so sure. خیلی مطمئن نیستم. I'm not so sure. I'm not so sure that's a good idea. I'm not so sure that's a good idea. Good هم نگیم. Good. Good. I'm not so sure that's a good idea. بریم بعدی. Your work isn't good. Your work isn't good. یعنی کارت خوب نیست. به جاش بگیم I'm not quite satisfied with this work. Quiet یعنی کاملا. یه کسی که به معنی ساکت بودنم هستش. I'm not quite satisfied. Satisfied به معنی راضی بودنه. Content. I'm not quite satisfied. من کاملا راضی نیستم با این کار. I'm not quite satisfied with this work. یه چیز دیگه هم با satisfy میتونیم بگیم، یعنی مثلا بگیم من از زندگیم راضیم. I'm satisfied with my life. I'm satisfied with my life. یعنی راضیم. I'm happy with my life. خب
quiet که گفتیم، satisfy هم گفتیم یعنی راضی بودن. with this work با این کار، من خیلی با این کار از این کار رضایت ندارم، راضی نیستم. sorry I don't like the colors in this design. I don't like یعنی دوست ندارم. I don't like the colors. color یعنی رنگ. I don't like the colors. من رنگ ها رو دوست ندارم توی این طرح. دیزاین یعنی طرح. خب اینجا چی گفتیم؟ I'm not too fond of. علاقه به یه چیزی داشته میشه fond of. I'm not too fond of the colors in this design. I'm not too fond of the colors in this design or in the design. خب تو این ویدیو هم سعی کردم باید و نبایدها رو بهتون بگم. امیدوارم که لذت برده باشین. لغت‌هایی هم که گفتم و یادداشت کرده باشین. تا یه ویدیوی دیگه و کلی مطالب آموزشی دیگه. Take care. See you soon and bye bye.